بسم الله الرحمن الرحيم. حمزہ الف زبر آ، میم زبر ما، نون زبر نا، آمنا. حمزہ الف زبر آ، واو زبر وا، یا کھڑی زبر یا، آوا. حمزہ الف زبر آ، نون زیر نی، یا زبر یا، تا دو زیر تن، آنیت. حمزہ زیر ای، لام کھڑی زبر لا، فا زیر فی، ایلافی. حمزہ یا زبر ای، نون زبر نا، اینا. با زیر بی، حاضر ہی، بھی. جیم الف مد زبر جا، حمزہ زبر آ، جاء. جیم یا مد زیر جی، حمزہ زبر آ، جیء. جیم واو پیش جو، عین دو زیر عین، جوعن. خا واو زبر خو، فا دو زیر فن، خوفن. خا یا زبر خی، را دو پیش رن، خیرن. دال الف زبر دا، واو پیش وو، دال پیش دو، داوودو. ذال کھڑی زبر زا، لام زیر لی، کاف زبر کا، ذالکا. را زبر را، ضاد واو پیش ذو، ردو. شین الف مد زبر شا، حمزہ زبر آ، شاء. میم کھڑی زبر ما، لام زیر لی، کاف زیر کی، مالکی. شین یا زبر شی، حمزہ دو زیر ان، شیئن. طا زبر طا، غین زبر غا، یا کھڑی زبر یا، طغا. طا زبر طا، غین واو زبر غو، طغو. طا یا زبر طی، را دو زبر رن، طیرن. عین زبر عا، دال دو زیر دن، عادن. عین زبر عا، لام کھڑی زبر لا، علا. عین یا زبر عی، نون دو پیش نن، عینن. فا یا زیر فی، ہا زیر ہی، فیہ. قاف زبر قا، لام زبر لا، قال. قاف واو زبر قو، لام دو پیش لن، قول. کاف زبر کا، نون زبر نا، کانا. کاف یا زبر کئی، دال دو زبر دن، کیدن. کاف یا زبر کئی، فا زبر فا، کیفا. لام واو زبر لو، حا دو زیر حن، لوحن. لام یا زبر لی، سین زبر سا، لیسا. میم زبر ما، لام دو زبر لن، مالن. نون زبر نا، را دو زبر رن، نارن. میم الف مد زبر ما، حمزہ دو زیر ان، مائن. واو یا زبر وی، لام دو پیش لن، ویلن. یا واو زبر یو، میم دو زیر من، یومن. یا زبر یا، را زبر را، یرا، ہا پیش ہو، یرہو. حا زبر حا، سین زیر سی، دال دو زیر دن، حاسدن. حا زبر حا، فا زیر فی، ضا دو پیش زن، حافظن. دال زبر دا، فا زیر فی، قاف دو زیر قن، دافقن. شین زبر شا، ہا زیر ہی، دال دو زیر دن، شاہدن. عین زبر ع، با زیر بی،
دال دو پیش دن عابد عین الف مد زبر حمزہ زیر ای لام دو زبر لن عائلا غین زبر غا سین زیر سی قاف دو زیر قن غاسق نون زبر نا صاد زیر صی را دو زیر رن ناصر واو زبر وا لام زیر لی دال دو زیر دن والد حمزہ زبر عین واو پیش عو ذال پیش ذو اعوذ حمزہ زبر کاف یا زیر کی دال پیش دو اکید یا زبر یا خا زبر خا فا پیش فو یخاف یا زبر یا دال زبر دا ہا پیش ہو یداہ یا پیش یو قاف زبر قا لام پیش لو یقالو تا پیش تو را کھڑی زبر را بادو زبر بن ترابن حاضر حی سین زبر سا بادو زبر بن حسابا سین پیسو با زبر با دادو زبر تن سباتن سین زیسی را زبر را جیم دو زبر جن سراجن سین زبر سا لام کھڑی زبر لا میم دو پیش من سلامن شین زیشی دال زبر دا دال دو زبر دن شدادن شین زبر شا را زبر را با دو زبر بن شرابن صاد زبر صا واو زبر وا با دو زبر بن صوابن طا زبر طا عین زبر ع میم دو زیر من طعام عین زبر ع ذال زبر ذا با دو پیش بن عذاب عین زبر ع طا الف مد زبر طا حمزہ دو زبر ان عطاء غین پیش غو سا الف مد زبر ثا حمزہ دو زبر ان غساء کاف زیر کی تا کھڑی زبر تا با دو زبر بن کتابن کاف زیر کی را زبر را میم دو زبر من کرامن لام زیر لی با زبر با سین دو زبر سن لباسن لام زیر لی سین زبر سا نون دو زبر نن لسانن میم زبر ما حمزہ زبر با دو زبر بن مآبن میم زبر ما تا کھڑی زبر تا عین دو زبر عن متاعا میم پیشمو طا زبر طا عین دو زیر عن مطاع میم زبر ما عین زبر ع شین دو زبر شن معاشن میم زبر ما فا زبر فا زادو زبر زن مفازن میم زیر می ہا کھڑی زبر ہا دال دو زبر دن مہادن نون زبر نا با زبر با تا دو زبر تن نباتن واو زیر وی فا زبر فا قاف دو زبر قن وفاقا سا پیسو با واو پیش بو را دو زبر رن سبورا را زبر را سین واو پیش سو لام دو زیر لن رسول شین پیش شو ہا واو پیش ہو دال دو پیش دن شہود قاف پیش خو عین واو پیش عو دال دو پیش دن
قعود واو پیش وو، جیم واو پیش جو، ہا دو پیش ہن، وجوہ حمزہ زبر آ، سا یا زیر سی، میم دو زیر من، اسیم حمزہ زبر آ، لام یا زیر لی، میم دو زیر من، علیم با زبر با، صاد یا زیر صی، را دو زبر رن، بصیرا خا زبر خا، با یا زیر بی، را دو زبر رن، خبیرا را زبر را، حا یا زیر حی، قاف دو زیر قن، رحیق شین زبر شا، ہا یا زیر ہی، دال دو پیش دن، شہید عین زبر ع، ضا یا زیر ضی، میم دو زیر من، عظیم قاف زبر قا، را یا زیر ری، با دو زبر بن، قریبا کاف زبر کا، را یا زیر ری، میم دو زیر من، کریم میم زبر ما، جیم یا زیر جی، دال دو پیش دن، مجید میم پیش مو، حا یا زیر حی، طا دو پیش تن، محیط نون زبرنا، عین یا زیر عی، میم دو زیر من، نعیم یا زبر یا، تا یا زیر تی، میم دو زبر من، یتیمن یا زبر یا، سین یا زیر سی، را دو زبر رن، یسیرن را پیشرو، واو یا زبر وی، دال دو زبر دن، رویدن قاف پیشقو، را یا زبر ری، شین دو زیر شن، قریشن عین یا زیر عی، شین زبر شا، تا دو زیر تن، عیشتن حمزہ لام زبر ال، میم واو زبر مو، حمزہ پیش او، دال زبر دا، تا پیش تو، الموعودۃ میم واو زبر مو، ضاد واو پیش دو، عین زبر ع، تا پیش تو، موضوعۃ میم زبر ما، واو کھڑی زبر وا، زا یا زیر زی، نون پیش نو، ہا پیش ہو، موازینہ یا واو زبر یو، میم زبر ما، حمزہ یا زیر ای، زال دو زیر زن، یومئذ